آیسان ازدواج که کنیم دیگه دلم نمیخواد برم سر کار. چرا؟ چون به این فکر میکنم که تو خونه منتظرمی. با این فکرها یک سر مرخصی میگیرم و میام خونه. چطور جرأت کردی دوباره بیای تو این خونه؟ حامد بشین صحبت میکنیم. بس کن داداش، دیگه واقعا شورشو در آوردی. این مسخره بازی رو تمومش کن. من با این همه محبت چیکار کنم؟ نمیخواد انقدر برای من بجنگی. میتونم برات با کل دنیا دوست دارم. ببخشید؟ گفتم دوست دارم. ببین دیگه پررو نشو. بیا. باشه. دوست دارم. ببخشیدم بگو. ببخش. دیگه هم تکرار نمیشه. بزن قدش. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. داداش و زن داداش صبحونه نمیخورن؟ خونه نیستن. صبح به این زودی کجا رفتن؟ صبح نرفتن، از دیشب رفتن. خب کجا رفتن؟ حال مادر آیسان خراب شده بود. تو بیمارستان بستریش کردن، اون 2 هم رفتن پیشش. من اصلا نمیفهمم. خانواده زن داداش دوستش ندارن، انقدر به شما توهین کردن، بعد برای چی داداش هی میره پیشش؟ مگه چیزی حالیش میشه؟ همه ی هوش و حواسش پیش اون دختر آیسانه. هر کاری که اون دختره آیسان بگه میکنه. از عشق اون دختره اصلا خودش هم یادش رفته و فراموش کرده. باشه حالا اشکال نداره، ولی حداقل اونا هم یه ذره احترام بذارن، درک کنن. اینو ما خودمون میفهمیم دیگه. عشق اون دختره آیسان چشماشو کور کرده. من که دلم آشوب میشه وقتی اینطوری میبینمش. اشکال نداره خاله جان، چند وقت بیشتر طول نمیکشه، بعدش همونی میشه که میخوای. این اوزارم درست میکنیم. الانم بیایم بریم صبحونه بخوریم. بریم. من دیگه هم صبحونمو خوردم هم قرصامو خوردم. الان دیگه شماها برید خونه باشه. مامان برای چی میخوای ردمون کنی؟ اگه شماها برید بهتر میشه آیسان جان. نگران نباشید، هیچی نمیشه، آروم باشید. من یه زنگ بزنم. الان دیگه حالتون بهتره مامان؟ آره بهترم. مراقب خودتون باشین، هر کاری هم داشتین. شروین چطور جرأت کردی دوباره بیای تو این خونه؟ حامد بشین صحبت میکنیم. بس کن داداش، دیگه واقعا شورشو در آوردی. این مسخره بازی رو تمومش کن. میخوام همین الان 2 تاییتون از این خونه گم شین بیرون. ما هیچ جایی نمیریم. چی کار میکنی؟ میکشی؟ بکش دیگه. برای چی اینجا وایستادی؟ برو تفنگ شوهرتو بیار تا بهمون شلیک کنه و این داستان برای همیشه تموم بشه. آیسان از اینجا برید. من چون تکون نمیخورم. میخوای منو بکشه دیگه. منم میخوام ببینم چطوری یه برادر قاتل خواهرش میشه. هر حرفی داری حامد. من این هیچ حرفی با تو نداره. این امروز فقط با من حرف میزنه. فقطم خودم جواب میدم. میدونی برای چی؟ همیشه کتکش میزنی و این هیچ کاریت نمیکنه. برای اینکه احترام تو داره. میدونه که تو برادر بزرگمی. برادر بزرگتری که به خاطر خودخواهی و لجبازیش اصلا هیچ خبری از این همه ظلمی که تو این خونه شده نداره. برای چی اهمیتی نداره. وقت ندارم به مزخرفاتت گوش بدم. مجبوری مزخرفاتمو گوش کنی. برای اینکه این مزخرفاتو هی تکرار میکنم و مجبوری که گوش کنی. میخوام ببینم چطوری جلومو میگیری و نمیذاری مامانمو ببینم. نسبتی که تو باهاش داری منم همون نسبتو باهاش دارم. این نسبتم هیچ وقت از بین رفتنی نیست. من اینجا میام، 100 بارم میام، مادرم هم میبینم. میخوام ببینم کی جلومو میگیره.
مراقب خودتون باشین مامان. دوباره میام میبینمتون. بریم. حالت بهتره مامان؟ آره. تو بهتره همونجا بمونی. حواست باشه یکم دیگه میرسم، دارم راه میافتم. بگیر. نمیخواد عزیزم. باید بگیری، بدو. من با این همه محبت چیکار کنم؟ نمیخواد انقدر برای من بجنگی. لطفاً احساس گناهمو بیشتر نکن. میتونم برات با کل دنیا بجنگم. ما هیچ جایی نمیری. چی کار میکنی؟ میکشی؟ بکش دیگه. منم میخوام ببینم چطوری یه برادر قاتل خواهرش میشه. هر حرفی داری حامد، من این هیچ حرفی با تو نداره. این امروز فقط با من حرف میزنه. فقطم خودم جواب میدم. میدونی برای چی؟ همیشه کتکش میزنی و این هیچ کاریت نمیکنه. برای اینکه احترام تو داره. میدونه که تو برادر بزرگمی، برادر بزرگتری که به خاطر خودخواهی و لجبازیش اصلا هیچ خبری از این همه ظلمی که تو این خونه شده نداره. نسبتی که تو باهاش داری، منم همون نسبت رو باهاش دارم. این نسبت ها هیچ وقت از بین رفتنی نیست. من اینجا میام، 100 بارم میام، مادرم هم میبینم. میخوام ببینم کی جلو ما میگیره. باورم نمیشه که خواهر کوچیکترت باشه. چقدر چشم سفیدی میکرد. دیدی چطوری میگفت دوباره میام؟ یعنی به این زودی انقدر نترس شده؟ وقتی میترسن که حس کنن نسبتی هست. منم که به این حال در آوردمش. نفرت من باعث شده که تو روم وایسه. اگه عاشقی بود انقدر راحت جلوم در نمی اومد. خیره. اگه به موقع مامانو نمیرسون بیمارستان و اون چیزیش میشد، من هیچ وقت خودمو نمیبخشیدم. مدیون اون دوتا شدم.
سلام علیکم. علیک السلام. کبکت خروس میخونه ها. خب یه خبر خوب دارم. به من نمیگی؟ برای چی نگم؟ تو قرعه کشی اجاره برای عمره اسم منو تو در اومده. واقعا؟ آره باور کن. راست میگی؟ آره حسیسم. چه خبر خوبی. ولی اگه ما دوتا بریم نیلو چی کار کنه؟ باور کن تو مسیر این فکر داشت منو میخوردش. چطوری تنهاش بذارم و برم؟ تنها سخت میشه اینجا بمونه. خدا دعوتمون کرده، خودش هم حواسش هست. بالاخره یه کاری میکنه، ملکی نگرانی. بیا باید به بچه ها زنگ بزنیم و خبر بدیم. برای چی به مادر دروغ گفتی؟ که تو به هم گفتی حاضر شم. خب میخواستی چی کار کنم؟ بگم زنم برای استقبال از من حاضر شده؟ هر چیزی میگفتی ولی دروغ نمیگفتی. این دروغ میچسبه. کی برمیگردی؟ اگه تو منتظرم باشی خیلی زود. من برم دیگه، مامان منتظرمه. امروز واسه خودت صدقه بده. یه وقت چشمت نزنم. برای چی هی خودتو به درد سر میندازی آیسان؟ چه درد سری مامان؟ زنگ زدم فقط حالتون رو بپرسم. آیسان من خوبم. برای چی هی مدام داری زنگ میزنی؟ برای چی خودتو شروینو داری اذیت میکنی؟ مامان ببینین، هر وقت دلم بخواد باهاتون حرف بزنم زنگ میزنم. هر وقتم دلم بخواد ببینمتون میام میبینمتون. کسی هم نمیتونه جلومو بگیره. برای اینکه من نمیتونم بدون شماها زنده باشم. شماها دلتون سنگه ولی من نمیتونم سنگ دل باشم. ببین آیسان، ازدواج تو وضعی که بود، تو شرایطی که بود، اصلا دلم نمیخواد در موردش حرف بزنم. ببین الان دیگه خونت اونجاست. بیشتر از من باید به فکر شروین باشی. قدر اون آدمی رو بدون که به خاطر تو این همه کتک خورده و یه آخ نگفته. نمیتونم قدرش رو بدونم. خودم انقدر آسیب دیدم که دیگه نمیتونم به اون فکر کنم. نه آیسان، باید بهش فکر کنی. نمیتونی با خاطرات تلخ قبل الانتم خراب کنی. بله، منظورمو که میفهمی. شروین یه مرده. هر اشتباهی که کرده از اشتباهش پشیمونه. ولی اونقدر نباید اذیتش کنی که پشیمونی هم یادش بره و بی تفاوت بشه.
وقتی خدا قسمت شما رو برای هم نوشته دیگه باید همدیگه رو قبول کنین. این فاصله بینتون رو تمومش کن دخترم. آیسان ازدواج که کنیم دیگه دلم نمیخواد برم سر کار. چرا؟ هی چون به این فکر میکنم که تو خونه منتظرمی. با این فکرها یک سر مرخصی میگیرم و میام خونه. جدی؟ اینطوری میشه؟ دقیقا همین میشه. خوبه. نه شروین پسرم، کجا رفته بودی؟ شب که نیومدی خونه، صبحم که زود حاضر شدی و رفتی نیومدی منو ببینی. صبح از بیمارستان اومدم خونه ولی یه جلسه داشتم دیگه زود رفتم. کاری داشتی؟ بگو. آره کار که داشتمت. باید برم خونه ی وکیلمون، یه کار واجب دارم. منو میبری؟ الان باید بری؟ آره. باشه من برم لباسامو عوض کنم. شماها دارید میرید بیرون؟ نه چطور؟ پس چرا انقدر حاضر شدی؟ من بهش گفته بودم حاضر بشه. نه پسرم، پس ولش کن. اگه داری جایی میرین من با رضا یا با راننده میرم بیرون. نه فقط برم لباسامو عوض کنم، با هم دیگه میریم.
چی شده؟ خبری شده؟ برای چی به مادر دروغ گفتی؟ که تو بهم گفتی حاضر شم. خب میخواستی چی کار کنم؟ بگم زنم برای استقبال از من حاضر شده؟ هر چیزی میگفتی ولی دروغ نمیگفتی. این دروغ میچسبه. کی برمیگردی؟ اگه تو منتظرم باشی خیلی زود. من برم دیگه، مامان منتظرمه. امروز واسه خودت صدقه بده. یه وقت چشمت نزنم.
من پیش مامان نشسته بودم دیگه. بهت پیامم دادم. صحبتش با وکیل انقدر طولانی شد که عصبانی شدی؟ یعنی انقدر زیاد عصبانی شدی که حتی نمیخوای بگی عصبانی؟ عصبانیتی که بخوای به زبون بیاری چه فایده ای داره؟ کسی که نگران باشه خودش درک میکنه. باشه، خیلی عصبانی. باز خوب خودت گفتی که من نگرانتم. حالم گرفته شد. آره خودم میدونم. الان تو گفتی کسی که نگران باشه هیچ نیازی نیست که بهش بگی. خودم فهمیدم که حالت گرفته است. باشه، حالا چیکار کنیم حالت بیاد سر جاش؟ دعوا میکنی؟ دعوا؟ برای دعوا برنامه میچینن؟ آره، جنگم میشه. الانم جنگ دیگه. باشه، اگه قبل از جنگ یکم با محبت حرف بزنیم دیگه ممکنه جنگ کنسل بشه. منو ببخش. ببین دوست دارم. ببخشید. گفتم دوست دارم. ببین دیگه پررو نشو. بیا. باشه، دوست دارم. ببخشیدم بگو. ببخش. دیگه هم تکرار نمیشه. بزن قدش. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.